بسم الله الرحمن الرحیم. در مضمون فیزیولوژی در خدمت شما هستیم. برای محصلین سمستر ششم که به صورت ویدیو اسلاید خدمت شما عزیزان ارائه میشه. در هفته هشتم مضمون فیزیولوژی نباتی در خدمت شما عزیزان هستیم. خب مطالبی که ما در این جلسه مورد بحث قرار خواهیم داد عبارت است از مرور بر درس گذشته و بحث در مورد تفاوت بین رشد انتهایی و جانبی و همچنین رشد رویشی و زایشی. تفاوت‌های از اینها را بحث خواهیم کرد. همچنین تفاوت بین رشد، نمو و تمایز مطرح خواهیم کرد و به اشاره خواهد شد. از طرف دیگر در رابطه با مدیریت تولید محصولات زراعتی در جهت تعادل بین رشد و تمایز که بسیار حائز اهمیت است به اون خواهیم پرداخت و در انتها نیز جمع‌بندی در مورد مطالب ارائه شده در این جلسه خواهیم داشت. خب حالا می‌پردازیم به این که ببینیم که رشد انتهایی و جانبی چگونه است. اگر یک نبات رو ما در نظر بگیریم، یک درخت رو به طور مثال، چون که در شکل نشان داده شده، درخت در سالهای مختلف رشد میکنه و قد از اون بلند میشه. بنابراین ما در مرحله میرسه که جوانه انتهایی یا ترمینال باد زیر ما میگیم قطع میکنیم. وقتی که قطع کردیم، چنان که گفتیم اپیکال میریستم ها خود به صورت توده‌ای قرار دارن و قادرن از خود هورمون های را ترشح کنن و این هورمون های ترشحی اثر میذاره بر روی جوانه های پایین تر از اونها، پایین تر از ساقه، و مانع رشد از اونها میشه و مانع جلوگیری از تشکیل شاخه های جانبی. بنابراین در سال اول که درخت ما در حال رشد هست، همچنان به صورت عمودی رشد میکنه تا حدود فرضاً 70 سانتی متر 80 سانتی متر با توجه به اون چیزی که ما مد نظرمون هست. بعد از اون میاییم قسمت انتهای از اون جوانه انتهایی ترمینال باد را قطع میکنیم. به محض قطع کردن جوانه انتهایی که حاوی اپیکال میریستم ها هستند، بافت میریستمی، باعث میشه که کنترل هورمونی در نبات به هم بخوره و او قالبیت انتهایی که از جوانه انتهایی و میریستم های انتهایی و اپیکال میریستم های ما هورمون ترشح شد دیگه ترشح نشه، غلظت از او کاهش پیدا کنه و در نتیجه شاخه های جانبی تولید میشه. شاخه های جانبی از کجا؟ از قسمت های پایین تر نبات. بنابراین شکل و فرم نبات ما تغییر خواهد کرد. بنابراین تعیین شکل و فرم گیاه بر اساس مقدار رشد حاصل از جوانه های انتهایی یا جانبی هست. یعنی اگر جوانه انتهایی را حذف کنیم، جوانه های جانبی فعال خواهد شد و شکل و فرم نبات ما تغییر خواهد کرد. رشد حاصل از جوانه های جانبی میتونه عمیقاً شکل و ظاهر گیاه رو عوض کنه و در اصل درخت ما دیگه از لحاظ ارتفاع بلند نشه، بلکه به پهنا شاخچه های از اون ایجاد بشه و در نتیجه فرم پهن‌تر به خود بگیره. یکی از عوامل عمده در کنترل رشد جوانه های جانبی چی است؟ نور هست. خود نور باعث میشه تولید اکسین در
به حساب یا هورمون های رشد در بافت های مریستمی میشه و در نتیجه مانع به حساب رشد جوانه های جانبی خواهد شد و اونها را کنترل میکنه. پس بنابراین ما میبینیم که چگونه با این ترتیب چگونه به حساب شکل و فرم نبات تحت تاثیر رشد جوانه های انتهایی و یا اینکه جوانه های جانبی قرار میگیره. و همچنان که در شکل سمت چپ نشان داده شده، به محض اینکه جوانه انتهایی در سال دوم قطع میشه میبینید دو تا شاخه مستقیما از همون قسمت خارج میشه و کلا دیگه شکل نبات تغییر کرده و تا امروز اگه به صورت عمودی و یک ساقه بود حالا دو تا ساقه جداگانه از اون قسمت خارج میشه و یا حتی ممکنه به حساب از خود جوانه های جانبی پایین تر نیز شاخچه های دیگری خارج بشه و کلا فرم نبات تغییر کنه. اما ببینیم که رشد رویشی و رشد زایشی چی هست؟ رشد رویشی و زایشی اساساً دو تا فاز مختلفی هست که در نباتات وجود داره. در رشد رویشی فقط اندامهای رویشی نبات مثل شاخچه، برگ، ساقه، برگ اینها اضافه میشه، ولی در مرحله زایشی فقط تولید دانه خواهد شد و تولید میوه خواهد بود و در نتیجه یک به حساب رقابتی در جذب مواد و یا تقسیم مواد فتوسنتزی بین اندامهای رویشی و زایشی قرار خواهد. در گیاهان یک ساله نیاز مطلق رشد زایشی به مواد فتوسنتزی است، یعنی اگر مواد فتوسنتزی وجود نداشته باشه و یا منتقل نشه به اندامهای زایشی در نتیجه دانه و یا میوه تشکیل نخواهد شد و نبات نخواهد توانست به رشد زایشی خویش ادامه بده. در ابتدا مواد فتوسنتزی که در قسمت‌های برگ و ساقه‌ها و دیگر قسمت‌های رویشی به حساب به صورت ذخیره قرار گرفته، اینها در طول دوره آهسته آهسته به محضی که نبات وارد مرحله زایشی میشه این مواد فتوسنتزی برگ‌ها، ساقه‌ها و یا قسمت‌هایی که ذخیره شدن آهسته آهسته به سمت میوه و دانه ها منتقل میشن. بنابراین به طور مثال گندم از ابتدای رشد تا زمانی که به خوشه میره مواد فتوسنتزی مقدار صرف نگهداری خود بافتاب و توسعه اندام ها میشه و مازاد مواد فتوسنتزی در ساقه ها ذخیره میشه. به محض ای که نبات به مرحله خوشه‌دهی میره، به مرحله تولید دانه میره، آهسته آهسته این مواد فتوسنتزی از برگ ها و ساقه ها و دیگر قسمت های رویشی که این مواد ذخیره شدن به سمت میوه و دانه منتقل میشه و انتقال پیدا. در اثر این انتقال آهسته آهسته برگ ها از پایین رو به زردی میرن، یعنی مواد فتوسنتزی خود، مواد نگهدارنده خود از دست میدن. ساقه ها به همین ترتیب و سرانجام نبات در طی یک سال با ختم دوره زایشی کلیه مواد فتوسنتزی رو به دانه های خود جمع میکنه و سرانجام چی میشه؟ پیری تسریع میشه و شروع میشه و نبات به مرگ خویش نزدیک میشه و در انتهای مرحله زایشی نبات از بین خواهد رفت. این نوع رشد ما در گیاهان یک ساله داریم، اما در گیاهان چند ساله فقط قسمت موظف به تولید مثل هستند، قسمت تولید میوه و دانه میکنند،
نه همه نبات. در نتیجه چی میشه؟ هر ساله یا همه ساله ممکنه تعدادی از شاخه های میوه دهنده و چیر ما از دست بدیم و با وجود یا مرگ ساقه های میوه دهنده جوانه های جانبی تولید ساقه های رویشی میکنن و در نتیجه تولید میوه و دانه خواهند کرد. پس بنابراین این سایکل هر ساله تکرار میشه و ما هر ساله میبینیم درخت میوه ما میوه میده و دانه میده بدون اینکه رشد از اون به حساب در یک سال ختم بشه و این عمل در همه ساله صورت. اما در مورد گیاهان علفی چند ساله، اونایی که چند ساله هستن و یا برخی از حبوبات، پیری مثل گیاهان یک ساله هست، یعنی مقداری از مواد انتقال پیدا میکنه به چی؟ به قسمت دانه ها. این در مورد گیاهان علفی چند ساله است، ولی هر ساله ساقه های جدیدی از جوانه های توقه چکار میکنه؟ خارج میشه و در سطح توقه ها مثل به حساب خود ما رشقه و یا ای که به حساب رشقه یا سبست که یک نبات علفی چند ساله به جز حبوبات هست، این هر سال تولید گل میکنه و به حساب تولید دانه و بذر خواهد کرد. اما بر روی توقه از او در نزدیک سطح خاک چی وجود داره؟ جوانه های جدیدی وجود داره که سال بعدی اینها تولید ساقه جدید خواهند کرد و به رشد خود ادامه خواهد داد. بنابراین نبات میتونه چندین سال چیکار کنه؟ به زندگی خود ادامه بده و هم تولید مثل کنه، تولید دانه کنه، به فاز در یک سال فاز رویشی داشته باشه، فاز زایشی داشته باشه، چندین چین ما بتونیم برداشت کنیم و سال بعدی نیز از جوانهایی که روی توقع وجود داره اینها دو مرتبه رشد خود ادامه میدن و به مثل درختان جز نباتات چندین ساله به حساب میاد. اما تعریف ما خواهیم داشت در رابطه با رشد و تمایز و ببینیم که تفاوت‌های بین رشد و تمایز در چی هست. در اصل تکامل گیاهان و نباتات ترکیبی از یک گروه فرایندهای پیچیده‌ای هست تحت عنوان رشد و تمایز که منتج میشه یا نتیجه از اون تجمع مواد خشک است. پس نبات باید در طی دوره زندگی خود یک سری فرایندهای پیچیده‌ای را انجام بده، رشد کنه، تمایز داشته باشه. تمایز یعنی اختصاصی شدن، بافت‌های خاصی به وجود بیایه، فرضاً دانه به وجود بیایه که محل ذخیره است. پس بنابراین نبات از مرحله رشد رویشی وارد مرحله رشد زایشی میشه. یک تمایز هست، یک تغییر هست که در نبات به وجود میاد. اختصاصی شدن سلولهای خاصی هست که تولید دانه میکنه و در نتیجه نبات رشد زایشی انجام میده و مواد در اونجا تجمع میکنه. اما خود فرایند تمایز مستلزم چند چیز است. اول باید مواد فتوسنتزی فراوانی وجود داشته باشه تا نبات بتونه از یک مرحله به مرحله دیگر بره یا سلولهای اختصاصی مرحله بعدی را به وجود بیاره. فرضاً در ابتدا نبات رشد رویشی داره و فقط شاخ و برگ تولید میکنه، بعد از یا حتی ممکنه در ابتدا فقط برگ تولید کنه و بعدش یک سلولهای خاص دیگری پیدا بشن تا بافت ساقه را به وجود بیارن و ساقه گل دهنده به وجود بیاره. بعد تولید گل بشه. گل رفتن یک تمایز هست، یک اختصاصی شدن سلولهای خاص هست، تولید گل میکنه و بعد از تشکیل دانه خواهد. بنابراین باید مواد فتوسنتزی فراوانی وجود داشته باشه تا نبات بتونه در حین رشد تمایز رو هم انجام بده. دوم، درجه حرارت مناسب. اگر درجه حرارت مناسب نباشه نبات به تمایز نخواهد کرد. بنابراین برای گلدهی
درجه حرارت مناسب نیازمند است. برای تولید دانه و پر شدن دانه و خوشه‌دهی درجه حرارت مناسب لازم است که اگر به او درجه حرارت مناسب نرسه نبات برای از اون مهیا نشه تمایز صورت نخواهد گرفت. و سومی که سیستم مناسب آنزایمی، درجه حرارت مؤثر است بر آنزایم ها، بنابراین باید سیستم آنزایمی مناسبی وجود داشته باشه تا بافت ها اختصاصی بشن و در نتیجه از یک مرحله به مرحله دیگر نبات ما بتونه تمایز داشته باشه. خب در اینجا ما میپردازیم به این که رشد ما قبلا تعریف از او داشتیم که عبارت بود از افزایش کمی، یعنی تعداد سلول ها افزایش پیدا کنه و غیر قابل برگشت که اندازه سلول ها بزرگ بشه. پس بنابراین رشد ما زمان خواهیم داشت که تعداد سلول های ما افزایش پیدا کنه و همچنین اندازه سلول های ما بزرگ بشه و کلان بشه. از طرف دیگه در برابر رشد ما که تحت عنوان گروث به انگلیسی ترجمه شده به رشد، ما کلمه دیگری داریم تحت عنوان نمو یا دیولوپمنت. دیولوپمنت یا نمو عبارت است از کلیه تغییرات تدریجی که در اندازه ساختمان و عملکرد به وجود میاد تحت عنوان نمو نامیده میشه. خب نبات به تدریج که تعداد سلول های از این اضافه میشه و اندازه سلول های از این بزرگ میشه، تغییراتی در خود ساختمان و مراحل مختلف رشدی از اون به وجود میاد. این تحت عنوان نمو نامیده میشه. اما کلمه دیگری داریم تحت عنوان تمایز یا دیفرنتیشن که عبارت است از تخصصی شدن حجرات و انساج است. نبات ابتدا که رشد میکنه یک گیاهچه به وجود میاد یا سیدلینگ، یک گیاهچه به وجود میاد و بعدش به تدریج مرحله یک برگی بشه، دو برگی، چهار برگی، شش برگی به تدریج. پس اینا هر کدوم از مراحلی هست که نمو کرده نبات، از مرحله دو برگی وارد مرحله فرضاً چهار برگی شده و بعد از اون میرسه نمو میکنه میرسه به مرحله گلدهی. خب تا مرحله فرضاً چهار برگی، شش برگی، هشت برگی، قبل از شروع گلدهی در اصل سلول ها اختصاصی نشدن، یعنی سلول های برگ همچنان برگ هست و یا ای که در تعداد سلول ها زیاد شده و حجم سلول ها زیاد شده. اما وقتی که وارد مرحله زایشی یا گلدهی میشه در اصل سلول های اختصاصی خاصی به وجود آمدن و تشکیل گل را دادن. بعد از اون وارد مرحله دانه دهی میشه، گرد افشانی میشه، دانه بستن میشه. اینها در اصل سلول ها اختصاصی پیدا میکنه و یا اینکه ممکنه ریشه آهسته آهسته ضخیم بشه و یک سری مواد در ریشه جمع بشه، ذخیره بشه و این سلول های ذخیره ای ایجاد بشن. در نتیجه در سلول ها یک سری سلول ها تخصصی شده و در اونها به حساب این حجرات یا انساج که کار تخصصی را انجام میدن در اینها تمایز به وجود آمده. بنابراین اینها تفاوت هایی هست که بین رشد، نمو و تمایز در نباتات دیده میشه. اما اون چیزی که در نظر متخصصین زراعت مهم هست عبارت است از افزایش ماده خشک هست که در عنوان رشد مینامند و اینه در نظر گرفتن. اما بیایم ببینیم که تولید محصولات زراعتی با کیفیت
بهتر مستلزم تعادل بین رشد و تمایز هست. یعنی اگر ما میخواهیم محصول با مرغوب و با کیفیت داشته باشیم، باید یک تعادل بین رشد و تمایز وجود داشته باشه. رشد ضرور هست، افزایش تعداد سلول ها، بزرگ شدن سلول ها لازم است، ولی نباید مانع تمایز بشه، مانع اختصاصی شدن سلول ها بشه و انساج بشه. چون هدف ما از تولید محصولات اختصاصی شدن سلول ها است. مثلا یک سری نباتات ما فقط جهت روغن میخواهیم، اگر روغن در اونها تولید نشه بنابراین اون نبات به درد ما نمیخوره. یا اینکه یک سری نباتات ما جهت تولید شکر یا به حساب قند اونها رو پرورش میدیم، اگر سلول های خاص در اون تمایز پیدا نکنه و قند در اونها ذخیره نشه به درد ما نمیخوره. یا اینکه یک سری سلول ها رو، یک سری نباتات جهت تولید پروتئین ما پرورش میدیم، اگر سلول های خاص در موقع مناسب جهت به حساب پر شدن پروتئین و تولید پروتئین در اونها ایجاد نشه، بنابراین به درد ما نمیخوره. بنابراین رشد ضروری هست ولی نباید مانع تمایز بشه. در مورد غلات ما این مسئله رو داریم که اگر آبیاری مناسب باشه، مصرف خود ما زیاد باشه، خود به خود باعث چپه شدن خواهد شد و میزان محصول ما کاهش خواهد یافت. ساقه ها ضعیف میشه، قد نبات زیاد میشه، خود استحکام ساقه کاهش پیدا میکنه و ساقه ها نازک میشن و ممکنه چپه بشه و محصول اصلی ما به دست نیاره. و یا اینکه در رابطه با رقابت، اگر ما تراکم زیاد کشت کنیم، خود به خود رقابت جهت کسب نور ایجاد خواهد شد، باز ساقه ها ضعیف شده، باریک شده، بلند میشه و رشد رویشی از افزایش پیدا میکنه و در نتیجه باعث چپه شدن خواهد شد و محصول مناسب ما نخواهیم داشت. پس بنابراین مدیریت در زمینه ایجاد تعادل بین رشد و تمایز بسیار مهم است. مسئله بعدی مثال بعدی در مورد چغندر یا لبلبوی قندی هست. اگر ما آب فراوان داشته باشیم و مصرف خود نیتروژن زیادی داشته باشیم، در نتیجه رشد رویشی نبات زیاد خواهد شد و ذخیره قند ما کاهش خواهد یافت. یعنی شاخ و برگ زیاد میشه برگها و در نتیجه ذخیره قند در داخل قده کاهش پیدا میکنه. همچنین اگر ما کد زیاده بدیم، نیتروژن خود عمل کرده کل افزایش میده، ممکنه قده های بسیار بزرگ و کلان ما ایجاد داشته باشیم، شاخ و برگ زیاده داشته باشیم، ولی میزان عمل کرده قند ما، تولید قند ما در واحد سطح کاهش خواهد یافت، چون بیشتر نیتروژن صرف رشد رویشی شده یا بزرگ شدن قده شده. توناژ قده ما، ریشه چغندر ما زیاد میشه ولی میزان قند از او کاهش خواهد یافت. همچنین مسئله دیگر لحاظ مدیریتی بسیار مهم است، مسئله دور هست و ذخیره قند است و درجه حرارت است که اگر ما در خزان در برج 7 به بعد ما 8 و 9 ما آفتاب فراوان داشته باشیم و خدمت شما هستم درجه حرارت ما کاهش پیدا کنه، مدیریت بشه که زمان تولید قده ما و برداشت قده ما بعد از برج 8 و 9 با صورت بگیره، در نتیجه باعث میشه که نور کافی باشه و روزها فتوسنتز انجام بشه، اما شب تنفس کاهش پیدا کنه و این فتوسنتز مواد قندی در قده تجمع پیدا کنه، اضافه بشه و در نتیجه میزان قند در خود ریشه ذخیره بشه و میزان قند افزایش پیدا کنه. بنابراین در هنگام ذخیره قند گیاه به نور زیاد نیاز هست، درجه حرارت های خنک و مسئله دیگری که نیتروژن ما در این مرحله باید به صفر رسیده باشه و نیتروژن باقی نمونده باشه که باعث رشد رویشی بشه و میزان محصول قند کاهش بده. این مسئله را در مورد خربزه گرمه یا طالبی شیرین و مرغوب
میتونه این مسائل رعایت بشه که درجه حرارت‌های خنک و روش مدیریتی مشابهی نیازمند است تا ما طالبی‌های شیرین و مرغوب داشته باشیم. همچنین در مورد گیاهان علوفه‌ای از جمله سبز مهم هست که در خزان روزهای آفتابی مناسب داشته باشیم که در این روزها میزان مواد قندی و نشاسته‌ای در توقع و حساب ریشه سبز تجمع خواهد یافت و باعث میشه که او در برابر سرمای زمستان محافظت کنه و در نتیجه ریشه ها برای سال آینده مواد کافی داشته باشند جهت تولید جوانه ها و رشد مجدد. این موضوع در مسئله مدیریت محصولات در مورد اختصاصی شدن سلول ها و رشد و تمایز در مورد لبلبوی قندی ما میتونیم میره در این نمودار به حساب نشان بدیم. با افزایش در محور افقی، با افزایش میزان کد نایتروژن ما میبینیم که عملکرد قسمت‌های هوایی ما به تدریج افزایش پیدا میکنه. به زمانی که به 150 تا 200 کیلوگرم میرسه تقریبا ما حد اکثر میزان عملکرد قند خواهیم داشت. چرا؟ چون عملکرد قسمت‌های هوایی و ریشه ما افزایش پیدا میکنه. اما میبینیم که اگر ما میزان نایتروژن در منحنی دوم از حدود 70 و 100 افزایش پیدا میکنه به سمت 150 و 200 پوند در ایکر میرسه، میزان عملکرد قند ما کاهش پیدا میکنه. یعنی حد اکثر عملکرد ما در 70 تا 100 پوند در ایکر کد نایتروژن دار داره. دلیل از این است که عملکرد ریشه با توجه به اینکه در منحنی سوم پایینی میبینیم که عملکرد ریشه با توجه به اینکه در تا 150 و 200 افزایش پیدا کرده و در 150 و 200 ثابت شده، اما به دلیل اینکه فیصدی مقدار ساکاروز به تدریج کاهش پیدا میکنه با بزرگ شدن غده و عملکرد غده، بنابراین حاصل ضرب این دوتا که عملکرد قند هست از 100 به بعد کاهش پیدا میکنه. بنابراین باید طوری مدیریت بشه که ما هم میزان توناژ چون حاصل به حساب محصول لبلبوی قندی ما حاصل ضرب دو تا فاکتور است. یک، عملکرد زیاد داشته باشیم یعنی غده های بزرگ و مناسبی داشته باشیم. دوم، فیصدی قند مناسبی داشته باشیم. اگر فیصدی قند ما از به طور مثال 12 13 یا 14 فیصد کمتر باشه، 14 فیصد کمتر باشه شاید مفهوم به صرفه نباشه و زمانی به حساب مناسب هست یک بار لبلب قندی که میزان فیصدی قند از اون بالای 14 فیصد باشه. بنابراین باید طوری تنظیم بشه که حاصل ضرب میزان عملکرد ما یا وزن غده های ما در فیصدی قندی که داره این به حد اکثر مقدار برسه که کارخانجات قند بتونن اون استحصال کنن و مورد نظر از اونها باشه و بتونن اون بپذیرن. بنابراین در اینجا میرسیم به خاتمه ختم این جلسه. امیدواریم که مطالب ارائه شده مورد توجه شما قرار گرفته شده باشه. مطالبی در رابطه با مدیریت بین به حساب رشد و تمایز که رشد لازم هست ولی نباید مانع تمایز و اختصاصی شدن سلول ها بشه و ما از اون هدفی که داریم منحرف کنیم. اگر سوال باشه ما در خدمت هستیم و الا همه شما رو به خداوند کریم میسپاریم. روز شما خوش. خدا نگهدار همه شما.